برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. درود و سلام خدمت یکایک شما تماشابینان گرامی. در استودیو با شما شوکت محمد هستم و برنامه تحلیلی دیدگاه است. خوش آمدید به برنامه. و حالا امروز ما درباره شرایط سیاسی امروزه تاجیکستان بعد از حادثه های قزاقستان صحبت میکنیم. تاجیکستان شاید یگانه کشوری است که حادثه های قزاقستان همه قشرهای سیاسی و جامعه را زیر تاثیر مستقیم و غیر مستقیم قرار داد. شروع از حکومت مخالفین تا مردم عادی همه زیر تاثیر این حادثه قزاقستان رفتند. به نهایت گفتنی ها زیاد هستند، ما را پیگیری کنید. تماشابینان گرامی، بعد از حادثه قزاقستان، تظاهرات مردم، ورود شدن لشکرهای کشورهای عضو سازمان پیمان امنیت دست جمعی به قزاقستان، سرکوب کردن مردم و هاکازاها، هیکل نظربایف زیر زبون شدن و هاکازاها، هرچند یک خرسندی نسبیه بعد از سرکوب کردن مردم در قزاقستان دیکتاتورها را فرا گرفت، یک خرسندی، اما این سرزیر شدن هیکل نظربایف، از وظیفه گرفتن چند دامادهایش، از وظیفه های کلیدی گرفتن چند دامادهایش، حکومت تاجیکستان را در حالت شوک قرار داد. حکومت حالا از شوکی که گرفت نمیتواند بیرون برآید. در همین حال مخالفین تاجیک مجبورند نگاه ها و تاکتیکشان را عوض کنند. مردم باشد رو به رویش واقعیت های نوی را میبیند که باید به آن واقعیت ها مطابق شود. طبق معلومات هایی که به ما رسیده است، حادثه هایی که در قزاقستان روی دادند، به خصوص تخریب هیکل نظربایف، سرزیر شدن هیکل نظربایف پیشوای ملت قزاقستان، ملت قزاق، یعنی فیورری قزاق ها، تا حد رئیس جمهوری تاجیکستان را زیر تاثیر قرار دادند که به طبیبان امام علی رحمان حالا لازم آمده است نوبتداری شبانه روزی تا سطح وضع اضطراری تقویت بخشند. یعنی حالا طبیبان امام علی رحمان در حالت وضع اضطراری قرار دارند. نوبتپایی شبانه روزی. وقتی نیروهای سازمان پیمان امنیت دست جمعی از جمله 200 سرباز تاجیک وارد قزاقستان شدند و اعتراضگران در قزاقستان سرکوب شدند، امام علی رحمان یک کمی آرام شده بود و حتی مدت دهنش بیخی گوشش بود، همین خیلی خرسند. اما با درک وضعیتی به عمل آمده و آینده تاریکی خودش، امام علی رحمان حالا دوباره وارد دپرسیا شده است. پیشوای تاجیکان، فیورری تاجیکان در گرمانی فاشیستی یک فیورر بود، فیورر گیتلر، پیشوا گیتلر. همین پیشوا با زبان نیمیسی فیورر ترجمه می شود. این فیورری تاجیکان با بزرگترین مشکلی حیاتی خود روبرو شده، در عمیق‌ترین ناامیدی به سر میبرد. حالا به امام علی رحمان معلوم شده است که سیستم حکومت داری که از البسی، یعنی پیشوای قزاق‌ها، نظربایف روبرداری کرده است، کارناشایان بوده است. این خیلی سیستم دولتداری کارناشایان بودن خودش را ثابت کرد. در یک مجدد زدن در طول یک هفته سیستم حکومتداری فیورری، یعنی پیشوا پرستی، در قزاقستان زیر زبون شده رفت.
دخترها سربگریز، دامادها از وظیفه ها خالی، دارایی هایشان حالا کشیده گرفته شده ایستاده است. ببینید سیستمی حکومتداری و فساد در تاجیکستان و قزاقستان به هم خیلی مانند هستند. هر دو کشور، تاجیکستان، قزاقستان، پیشوای ملت دارند. عائله فیورر، عائله پیشوا، همه تعیینات منصبی در تمام زینه‌های حاکمیت را زیر کنترل دارد و کلی بیزنس های بزرگ را غصب کرده است و از آن خودش کرده است. در قزاقستان هم همین خیل بود، حالا در تاجیکستان هم همین خیل است. حالا پیشوای تاجیکان پای قدم البسی قزاق‌ها را دنبال میکرد. پیشوا، فیورر، البسی همش یک مضمون دارد. البسی به قزاقی، فیورر به نیمیسی، پیشوا به تاجیکی، همشون فیوررند. فیورر گیتلر چی؟ اینها چی؟ یک خیل. حالا گیتلر فاشیستیش را برای مردم خودش کرده است. به خاطر پیشرفت مردم خودش کرده است، به دیگر کشورها لشکر کشیده است. فیورری، گیتلری، فاشیست، نیمیس و اینها زمین ها را به دیگر کسها میدهند، به دیگر کشورها میدهند و مردم فاشیستیشان را به مردم خودشان میکنند. یعنی به سر مردم خودشان میتازند. اینها البسی قزاق ها و پیشوای تاجیک ها. ببینید انا همین پیروی البسی قزاق ها کرده، امام علی رحمان خود را پیشوای ملت اعلان کرد. ماسونیت برای خودش نیپریکاس نوشت. نه فقط برای خودش، حالا طبق قانون، حتی طبق سرقانون با عائله‌اش هم همین خیل نیپریکاس نوشت، یعنی ماسونیت داده است. خودش هم جنایت میکند، نمیکند، عائله‌اش هم جنایت میکند، نمیکند، اینا ماسونیت، ایمونیتت دارند. نیپریکاس نوشت. اینها جزا داده نمیشوند. بغیر از این عائله پیشوای ملت تاجیکان همه دارایی های کشور و بیزنس های بزرگ را بین فرزندانش تقسیم کرد. حالا پیشوای تاجیکان تصمیم داشت حکومت را با اصول نظربایف انتقال دهد و با در دست داشتن ابزار اداره حکومت حداقل تا مردنش پیشوای ملت باقی بماند. اما یک فرقی که اینجا دیده میشد این بود که نورسلطان نظربایف حکومت را با شخصی باورناکش انتقال داد و تصورش این بود که رسمان گردن کی بود؟ توقایف، قاسم جمعت توقایف در دست خودش است. لجام توقایف. اما امام علی رحمان باشد میخواست کرسی به قول سوارک کردگیش را میخواست به پسرش دهد. چی شد؟ معلوم شد این اصول انتقال قدرت درست نبوده است و این گونه انتقال قدرت علیه پیشوا کار میکند. اکنون امام علی رحمان را لازم است اصول نو و در دایره خودش انتقال قدرت را کشف کند. همین خیل انتقال قدرت شود که نه سیخ سوزد و نه کباب، یعنی خودی باشد، خودی. اما چه خیل همین گران کردگی دوازر امام علی رحمانه. از یک طرف امام علی رحمان خلاقیت ندارد، یعنی این خیل فکر کرده برآمدن از اودش نمیبرد، همیشه به روبرداری عادت کرده است یا که به خواندن عادت کردگی، سر را از ورق بردارد تمام پزار و
تمام قانون ها هم روبردار در تاجیکستان. تمام وضعیت تاجیکستان نگاه کرده نمی شود، منتالیتی مردم نگاه کرده نمی شود. در کجا یک قانون خوب بینم میگیرن روبردار میکنن در تاجیکستان پیاده میکنن. این هم همین خیلی است. حالا سیستم دولتداری را از نظربایف گرفته در تاجیکستان کپی کرده، کپی پاست کرده ایستاده بودند، اما نظربایف سقوط کرد. تمام نظربایف در قزاقستان. دوموت‌ها از کار خالی، دخترها سر به گریز، پول برآوردن نشده ایستاده است. حاضر بعضی از پول‌های در قزاقستان ماندگی را دولت کشیده گرفته ایستاده است. سرشان را به کجا زنند نمیدونند. شرکت‌هایی که با آنها تعلق داشت هر روز تا میلیون دلار ضرر کرده ایستاده است. بانکروت. معلوم شد که این تماما چی میگوید این یک سیستمی کورنوشایان بوده است، آینده نداشته است. از طرف دیگر حالا همه چیز علیه امام علی رحمان کار میکند. وقت رفته ایستاده است. حالا اینجا تیم خودش است، تیم پسرش، همین وضعیتی به وجود آمده در کشور، همه چیز بر ضد امام علی رحمان. حالا درباره تیم گپ زدیم، تیم امام علی رحمان. تیم امام علی رحمان که اساساً از مویسفیدان شکمدم تشکیل شده است، یک پویشان لبیگور، سال سیوم است که از انتقال قدرت به پسر امام علی رحمان جلوگیری میکنند. نه حالا رستم جان کمتر جوان است، جوانی کردنش ممکن، کمتر صبر کند، تجربه گیرد. گفته سر امام علی رحمان را 3 سال باز گران کرده شدند. 3 سال باز به رستم قدرت را دادن نمیمونند. چرا؟ آنها میدونند که رفتن امام علی رحمان و آمدن رستم به قدرت پایان کارشان است. تمام. در گمان است که حتی یک نفر از آنها انمی موسفیدان مقام خود را حفظ کنند اگر امام علی رحمان برود و رستم امام علی بیاید. به خصوص وزیران قدرتی سیمومین یتیموف، رمضان رحیمزاده. بدتر از این هیچ کدامی آنها انمی موسفیدان کفالت حفظ آزادی و حتی جانشان را ندارند. بسیار سیرهای دولتی را میدانند، بسیار سیرهای امام علی رحمان را میدانند. رستم که با اینها کار کرده نمیتواند، باید اینها از کار بروند. از کار که برفتند بعض سیرها را با خودشان دارند. زنده ماندنشان هم بسیار معما هست. چرا؟ رستم و کماندش میدانند که تا زمان این موسفیدان مست و شکمدم زنده یا حداقل در آزادی هستند، این تیم رستم کشور را صاحب نخواهند کرد. رفتنشون هم بلا، استادنشون هم بلا. اکنون چی مانده است؟ کارت اساسی در دست تیم امام علی رحمان انا همین ولایت مختار کوهستان بدخشان همین مانده است. ولایت مختار کوهستان بدخشان یگانه منطقه است که مردم هنوز کاملا سرکوب شدگی نیست و از به کوچه ریختن و طلب کردن حقوقهایش ترس و هراس ندارد. در ولایت مختار کوهستان بدخشان رهبران مردمی از منصبداران امام علی رحمان وزن بیشتر دارند، آبروی و حرمت احترام بالاتر دارند. گپشان به مردم میگذرد. همین کار به امام علی رحمان معقول است؟ نه، معقول نیست. از این وضعیت تیم پیشوا به خصوص رئیس کمیته دولتی امنیت ملی سیمومین یتیموف و وزیر کارهای داخلی رمضان رحیمزاده سوء استفاده میکنند. اینها هر دوین رمضان رحیمزاده و سیمومین یتیموف در بدخشان حالا کوشش این را دارند که نزاع‌های اداره شونده سازند و با آن رحمان را میترسانند که
با همین راه منصب‌های خود را تا اینکه حفظ کنند. نیزاهای اداره شونده یعنی چی؟ یک سپیکتاکل رو میسازی، پیشکیت آمادگی میبینی که او را چخیل کره سرکوب بکنی. سپیکتاکل یعنی نیزا سر میشود، او را سرکوب میکنی در یک مهلت معین، یک 2 روز سر میتی، 3 روز سر میتی، بعد سرکوبش میکنی، میکشتگیت رو میکشی، بازداشت میکردگیت رو بازداشت میکنی، زخمی میکردگیت رو زخمی میکنی و میگوی که منه. آخرین نیزا منه ماهی نویبر ساخته شد. گلبدی زیوبکوف رو پروندند، کشتند. همین نیزا از طرف کارمندان کمیته امنیت ملی شروع شد. تیم امام علی رحمان علاوه بر این که یک نیزای اداره شونده تشکیل کند، علاوه بر این منفعت داری داغ ماندن وضع در سرحدهای افغانستان است. بغیر از این میخوان حالا گپ‌های امام علی رحمان رو شنیدید ها؟ از خودش چند همین فانتازی ساخت. طالبان با خودشان زده ایستادند، 12 کس مرد، 18 کس نزد سرحد چی شد؟ زخمی شد و باید یک کمربندی امنیتی سازیم و هاکذاها واهمه داشتن. همین خیلی فانتازی ها. این گپ رو همین زیر دستانش ساخته میتیند. بعد میگوید از کجا کی امام علی رحمان سرحد رفته است و سرحد دیده است. حالا انا همین تیم میخواهد که از وضعیتی به عمل آمده در قزاقستان سوء استفاده کند و امام علی رحمان را مطمئن سازد که زمان حل ریشه‌ای مشکلی پامیر ولایت مختار کوهستانی بدخشان فرا رسیده است و هر چه زودتر باید سر این مسئله بود. برای این باید به آنجا ارتش فرستاده شود و در آنجا یک پدیده وجود دارد. رهبران محلی باید همین پدیده برای همیشه باید ریشه‌کن کرده شود. یعنی دیگر رهبران محلی وجود نداشتگی باشند، لیدرهای محلی باید وجود نداشتگی باشند، همه چیز در دست اینها باشد. چون که گفته گذاشتم که همین رهبران محلی دلخواهش آبروش از رئیس جمهور امام علی رحمان بالا است. رمضان رحیم زاده کی شده است، سیمومی یتیموف کی شده است در نزد رهبران محلی در ولایت مختار کوهستانی بدخشان. آنها خیلی به رهبران محلیشان احترام قائل هستند، به آنها گوش میدهند، به مصلحت آنها میروند. اکنون اینها کوشش میکنند که رهبران محلی را لیکویدی رواد کنند، بله، اما این کار با گمان غالب به یک جنگ دوامدار برده میرساند که انتقال قدرت و استعفای این دو وزیر قدرتی را به قفا میپرتاید. جنگ رفتن میگیرد، اینها در جنگ اشتراک دارند، جنگ رفته ایستاده است. آخر اسب را در عقبه عوض نمیکنی که؟ انا برای همین هم اسب را که در عقبه عوض نمیکنند، اینها جنگ رو سر میکنند، جنگ رو بردن میگیرند، خون مردم را ریختن میگیرند، اما در وظیفهشون تا یک مدت باقی میمونند. به دلیل که نمیگویم تا انا همین شب روز همین دو وزیر قدرتی 3 مراتبه تانستند که امام علی رحمان را به لشکر کشی به سوی بدخشان مطمئن کنند، باور کنونند که باید لشکر کشید و 3 بار هم کشیدند، لشکر کشیدند. اما هر دفعه هم تمام ملت تاجیک شاهد شد که شرمنده‌وار عقب نشینی میکردند. مردم شرفمند بدخشان
مقابلیت دلاورانه و شدید نشان میداد و امام علی رحمان باشد جنگ دوامدار را نمیخواست و در این دفعه های گذشته بین خود دو وزیر هم انا همین خیلی جنگ های کوتاه کافی بود تا منصبشان را حفظ کنند. بله اکنون چی؟ حالا عملیات کوچک مثل سالهای پیشینه جان تیم امام علی رحمان را خلاص نمی کند. عملیات بزرگتر و یک جنگ دوامدار لازم است. اما برای عملیات گسترده باید رضایت روسیه را به دست آورد امام علی رحمان. طبق معلوماتی که داریم بعد پیروزی سازمان پیمان امنیتی دست جمعی در قزاقستان امام علی رحمان از پوتین رئیس جمهور روسیه اجازه عملیات نظامی کلان حجم در بدخشان را پرسیده است. برای بیشتر شدن شانس همین شانس است که پوتین اجازه دهد برتنش لوکاشنکو ساشا به زنگ بزند. ساشا کار بزه همین پوتین اوگاورید کردن در کار. از اونجا ساشا میگوید وضعیت تاجیکستان نهایت بد است، به تاجیکستان کمک کردن در کار. اگر ما پیشگیری نکنیم انا همین وضعیت قزاقستان در تاجیکستان تکرار می شود. اگه پوتین چیکار میکنه؟ پوتین رد میکند. چرا رد میکند؟ شاید به این سبب رد کند که بیشتری رهبران محلی در بدخشان و عموما خودی مردم جانبدار روسیه هستند و بیش از نیم مردم شهروندی روسیه را دارند. بیش از نیم مردم شهروندی روسیه را دارند. یا شاید که با نگرانی از این که عملیات نظامی در بدخشان میتواند سبب ورود جنگیان از افغانستان شده پای چین را به داخل منطقه بکشاند. این احتمال هم وجود دارد. روسیه این را میخواهد؟ نمیخواهد. از این میباید که به این خواهش امام علی رحمان راضی نمیشود. لوکاشنکو، ساشا، برتنی امام علی رحمان هم دیگه کمک کرده نمیتواند، راضی کرده نمیتواند، چون که روسیه پیش از همه منفعت خودش را فکر میکند. حالا وضعیت چه خیلی است؟ وضعیت این خیلی است که درباره امام علی رحمان گفته رفتن گرفتیم، حالا درباره مخالفین گپ نزدیم. تماشابینان عزیز، حالا تنها حکومت و امام علی رحمان نیست که زیر تاثیر حادثه های قزاقستان باید موقع، دیدگاه، نقشه و استراتژیش را عوض کند. مخالفین و مردم عزیز مهاجران هم حتما درس های از این حادثه ها گرفته‌اند. یک درس های مهم گرفته هستند و باید در خیلی از مسئله ها نظرشان را باید تغییر کنند. نظرها باید تغییر داده شود. حالا ببینید همین طول سال برنامه ها رفته ایستادند. مخالفین در برنامه ها در صحبت هایشان مردم را به قیام آماده می کردند. مردم هم روز تا روز به سمت مخالفین قدم می برداشت. صدای اعتراضی مردم هرچی بلندتر و مستحکمتر و با اراده تر شنیده می شد. اما در یک لحظه بعد از حادثه قزاقستان همه جا آب زدگی، همه جا را سکوت فرا گرفت. معلوم شد که سازمان پیمان امنیتی دست جمعی به همه کار دست میزند. همه کار را میکند
تا انقلاب در کشورهای عضوش سر نزند. ولی در کشورهای عضو سازمان پیمان امنیت دست جمعی این سازمان کوشش میکند که یگان انقلاب به میان نبیاید. حالا دعوت مردم مخالفین حتی به اعتراض آسایشته هم دعوت کنند، حتی اعتراض آسایشته هم میتواند چون دعوت به خودکشی و یک جنگ تمام عیار تلقی شود. فهمده ایستادی؟ حالا مردمی آسایشته به میدان برآیند، اینها به کشتن، به پرانده پرتافتن، به تیرخالی کردن تهدید میکنند. حادثه های ترکمنستان را شنیدید؟ 200 نفر مردم برآمدند به تظاهرات، حکومت آنها را به پراندن تهدید کرد و یک خبر را هم رسانه‌ای کرد که زندانهایش را برای اعتراضگران آماده کرده ایستاده است. من ترساندنی مردم. اکنون باید یک فکر کرد، یک فرمت نوی انتقال قدرت را باید جستجو کرد. همین حادثه های قزاقستان موادهای زیاد برای فکر کردن دادند. در قزاقستان مخالفین نتوانستند رهبری مردمی اعتراضگر را به دوش گیرند، هرچند 2-3 روز اول حکومت دست و پا خوردگی بود، دست پایش را گم کردگی بود و نمیدانست چی کار کند. بعد از 2-3 روز حکومت در قزاقستان به خود آمد و برای جلب نیروهای سازمان پیمان امنیت دست جمعی افسانه جنگیان خارجی را ساخت. تروریست ها از خارج در آمده در قزاقستان تظاهرات کردند. حتی مرده های خودشان را از مرگ گرفته رفتند. قاسم جمعت توقیف گفت مرده ها کنی یک اکسپرتیز گذارونیم در آنجا چی شده است، چی مانده است. قاسم جمعت توقیف گفت که از مرده ها گم شدند. در تاجیکستان امام علی رحمان مثل قاسم جمعت توقیف عذاب نمیکشد برای ساختن این گونه افسانه ها، چون که در تاجیکستان برابری بلند شدن اولین صدای تیر وقتی که به سوی مردمی تظاهرگر، به سوی مردمی آسایشته تیر پرانده شد، صدای تیر در تاجیکستان برآمد، صدها جنگجوی تاجیکی مستقر در افغانستان در چند دقیقه دریای آمو را عبور میکنند. اما آیا این سبب ها می توانند از بروز اعتراض ها در تاجیکستان جلوگیری کنند؟ تحلیل ها نشان می دهند که اینجا فرق تاجیکستان و قزاقستان از زمین تا آسمان است. پیش از همه ناراضگی مردمی تاجیکستان و قزاقستان را نمی شود قیاس کرد. ببینید در قزاقستان 5% ناراضگی هم که در تاجیکستان است وجود نداشت. اینقدر مردمی تاجیکستان که ناراضی هستند از حکومت، این گونه ناراضگی در قزاقستان وجود نداشت با این حد. چیزی دیگر این که مردم قزاق به مراتب غنیتر و داراتر از تاجیک ها هستند. حتی در قزاقستان در دست قزاق ها مهاجران تاجیک کار میکنند. دارا که هستند طبیعتا مردمی بای پولدار بنابر ترس از دست دادن دارایی هایش از خشونت پرهیز میکنند. طرف حکومت کم اعتراض میکنند. میفهمم که اگر اعتراض کردن یگان با حکومت ضدیت سخت نشان دادن دارایی هایشان از دست میرود. در تاجیکستان چی؟ در تاجیکستان 80% مردم تاجیک چیزی برای از دست دادن ندارد. چیزی هم ندارد که از دست بدهد. حتی جان و آزادیش کمترین کفالت باقی ماندن در چند روز آینده را دارا نیست. هر لحظه دلخواه شهروند را با اتهام ساخته می توانند حبس کنند و زیر لط و کوب و شکنجه جان دهد. این را حکومت تاجیکستان خودش ثابت کرده ایستاده است. یک چیز دیگر این است که قزاقستان مخالفینی نداشت که در خارج لابیگری
و رسانه‌های قوی و کانال‌های ارتباط با مردم را داشته باشد. با فرق از مخالفین تاجیک که در ده‌ها کشور غربی حضور و لابیگری دارند، صدایشان از منبرهای بلند بین المللی شنیده می شود و سازمان‌های حقوق بشر را مطمئن به نبودن کمترین حقوق برای مردم در تاجیکستان و سازمان ملل متحد را هم وادار به اعتراف 13 زندانی سیاسی کردند که در تاریخ سازمان ملل متحد بی سابقه است. این چیز در قزاقستان نبود. مخالفین قزاق تا این حد نیستند، تا این حد به قوت مثل مخالفین تاجیک نیستند. باز یک چیز دیگر این است که اکثر 3 میلیون مهاجری در خارج قرار داشته، مهاجری تاجیک، انگیزه های ضد رژیم امامعلی رحمان دارند که قوه کمی نیست. این 3 میلیون این مهاجرین در صورت ضرورت و به همایی می توانند به تصمیم های حکومت روسیه هم تاثیر رسانند. حالا ببینید، در صورت سر شدن اعتراض ها شمار قزاق های به میدان ریخته نزد شمار تاجیکانی که به اعتراض بپیوندند مثل قطره در بحر خواهد بود. یک درست فکر کردن لازم است. مردمی به میدان آمده بنابر چیزی برای گم کردن نداشتنش با گمان غالب شعار آزادی یا مرگ را انتخاب میکند. در تاجیکستان سازمان‌های بین الملل و کشورهای دموکراتی مجبور میشوند که به این قدرت مردم و حق مردم اعتراف قائل شوند. قوت مردم را و حق مردم را اعتراف کنند. در همین حال در گمان است که سازمان پیمان امنیتی دست جمعی وارد میدان شود مثل قزاقستان، چون که جنگ با مردم نه تنها خوف جنگ پرقربانی و تمام نشونده را در پی دارد، بلکه میتواند به شکست کامل هر ارتش مواجه شود. میفهمید؟ از طرف دیگر امامعلی رحمان و کماندش اونقدر قیمت برای روسیه و شریکانش ندارند، اونقدر اعتبار و حرمت در برابر روسیه و شریکان سازمان پیمان امنیتی دست جمعی ندارند که حاضر بر ریسک و قربانی های زیاد شوند. برای آنها قبول انقلاب مردم و از حکومت رفتن امامعلی رحمان به مراتب ارزانتر می افتد. بخصوص با در نظر داشت این که هر حکومت نو در تاجیکستان هم با در نظر داشت واقعیت های منطقه هیچ علاج جز شریک اساسی استراتژی خود گرفتن روسیه را ندارد. هر قدرت نوی هم که بعد از امامعلی رحمان میباید باید روسیه را همچون شریک استراتژی خود قبول کند و این چیز یک کار طبیعی است. تماشابینان عزیز، این بود برنامه امروزه دیدگاه. یکایک شما را به خداوند کریم و منان میسپارم. انشالله روز پنجشنبه در پخش آنلاینی وا میخوریم. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net.